أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. المؤمنین ایده الله تعالی بنصر العزیز. پس از تلاوت شهادتین و اجتیاز و بسم الله و سوره فاتحه فرمودند. در خطبه گذشته از جنگ‌هایی یاد می‌شد که در دوران خلافت حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه علیه شورشیان مرتد رخ داد. در این سلسله جنگ نهم در بحرین اتفاق افتاد. شرح و تفصیل لشکرکشی حضرت علا بن حضرمی علیه حتم بدین قرار است که نوشته‌اند: حضرت علا به حضرت جارود دستور داد که با قبیله عبدالقیس برای جنگ با حتم به منطقه نزدیک حجر اردو بزند و خودش با لشکر خیش برای مقابله با حتم برآمد. به جز اهالی دارین تمام مشرکان به حتم ملحق شدند و تمام مسلمانان به حضرت علا بن حضرمی پیوستند. هر دو لشکر جلوی خود خندق کندند و هر روز خندق یکدیگر را عبور کرده و با هم دیگر می جنگیدند و سپس باز می گشتند تا یک ماه وز به همین منوال ادامه پیدا کرد. شبی مسلمانان از اردوی دشمن سر و صدای زیادی را شنیدند. حضرت علا گفت: آیا کسی هست که در مورد اوضاع دشمن اطلاعاتی بیاورد؟ حضرت عبدالله بن حذف گفت: من برای انجام این مأموریت می روم و رفت و پس از بازگشت اطلاع داد که دشمن ما الان مست است و در مستی این شلوغی به پا کرده است. پس از شنیدن این خبر مسلمانان بلا فاصله به اردوی دشمن حمله نمودند و شروع به کشتنشان کردند. آنان به سوی خندق خود شتافتند، ولی بسیاری از آنها در خندق افتادند و مردند و بعضی از ترس فرار کردند و بعضی کشته یا اسیر شدند. مسلمانان تمام چیزهای اردویشان را به تصرف خود در آوردند. کسی که توانست فرار بکند فقط آن چیز را برد که روی بدنش بود. ابجر موفق به فرار شد و حتم آنچنان ترسیده و وحشت زده بود که گویی در بدن خود جان نداشت. وی به سوی اسب خود دوید، اما مسلمانان رسیده بودند. حتم در حواس پرتی خود سعی کرد از میان مسلمانان فرار کرده و به سمت اسب خود برود، اما به محض این که روی رکاب اسب پا گذاشت رکاب شکست و حضرت قیس بن عاصم وی را به جهنم واصل کرد. مسلمانان پس از تصرف اردوی دشمن با عبور از خندقشان به تعقیبشان رفتند. حضرت قیس بن عاصم به ابجر نزدیک شد، اما اسب ابجر از اسب حضرت قیس قدرتمندتر بود.
لذا حضرت عاصم گمان کرد که مبادا وی از چنگش فرار کند و به پشت اسب ابجر نیزه زد و آن را زخمی کرد. به هر حال نوشتند که ابجر موفق به فرار شد و حضرت عاصم توانست وی را دستگیر کند و به روایت دیگر حضرت قیس بن عاصم با شمشیر به سر ابجر ضربه زد و زرهش را سوراخ کرد و سپس دوباره چنان ضربه محکم زد که وی آگنده از خون شد. در هنگام صبح حضرت علی اموال غنیمت را در بین مجاهدان تقسیم کرد و به آنان که در این جنگ دلاوری خاص را نشان داده بودند همچون حضرت عفیف بن منذر و حضرت قیس بن عاصم و حضرت ثمامه بن عسال لباسای قیمتی دشمن هم داد. لباسی که به حضرت ثمامه داد در میان آن پیراهن مشکی نقش دار بود که حتم با پوشیدن آن بسیار متکبرانه راه می رفت. خبر پیروزی در این جنگ به حضرت ابوبکر داده شد. حضرت علی به حضرت ابوبکر در نامه خبر شکست دشمن و قتل حطم داد که زید و معمر وی را کشته بودند و نوشت: اما بعد خداوند متعال عقل دشمن ما را سل نمود و قدرتشان را از طریق شرابی که در روز نوشیدند از بین برد. ما خندقشان را عبور کرده و وارد اردوی دشمن شدیم و آنها را مست یافتیم. پس بجز چند نفر ما باقی همه را از دم تیغ گذراندیم. خداوند متعال کار حتم را یک سره کرده. پس حجر و نواحی آن به سلطه حضرت علی در آمد، اما بسیاری از فارس های محلی مخالف این دولت جدید بودند. آنان با شیوع این خبر در بین مردم ترس ایجاد می کردند که دیری نمی پاید که در حجر دولت مدینه برچیده شود و مفروق شیبانی با قبیله خود تقلیب و لشکر نمر می آید. وقتی به حضرت ابوبکر این اخبار رسید، وی به حضرت علی نامه نوشت که اگر پس از تحقیق شود که بنو شعبان بن ثعلبه که رهبرشان مفروق است میخواهند به شما حمله کنند و عوامل شرور این خبر را منتشر میکنند، آنگاه برای سرکوبیشان لشکر بفرست و آنها را تار و مار کن و آنچنان نمونه عبرت بساز که قبایل دیگر هرگز جرأت نکنند که سر بلند بکنند. مرتدها در دارین جمع شدند. در این باره بعضی از مورخان نوشتند که این جنگ در دوران خلافت حضرت ابوبکر اتفاق افتاد و بعضی مورخان آن را در دوران خلافت حضرت عمر قرار می دهند. به هر حال در این مکان مذکور مرتدان گرد هم آمدند. دارین جزیره خلیج فارس بود که به مسافت چند مایل از بحرین قرار داشت. در آنجا مسیحیان ساکن بودند. پس از شکست خوردن از حضرت علی، یاغیان فراری با کمک کشتی ها به دارین پناه بردند و مردم دیگر به قبایل خود بازگشتند. حضرت علی بن حضرمی به قبیله بکر بن وائل که به اسلام پایدار ماندند نامه نوشت که به مصاف این مرتدان بروند و همینطور به حضرت عتوبه بن نحاس و حضرت عامر بن عبدالاسود دستور داد که همانجا بمانند که هستند و در هر مسیر برای مرتدان
کمین بگذارند و به حضرت موسی دستور داد که پیش دستی کرده و با مرتدان بجنگند. همچنین وی به حضرت خصف تیمی و حضرت مسن بن حارث شیبانی دستور داد که آن نان نیز با مرتدان بجنگند. در خاموش کردن آتش فتنه در بحرین حضرت مسن بن حارث نقش بسیار مهمی را ایفا کرده. وی به همراه لشکر خود به حضرت علا بن حضرمی کمک کرد و از بحرین به سوی شمال حرکت کرد و قطیف و هوچر را تصرف نمود و این مأموریت خود را ادامه داد تا اینکه بر لشکر فارسی و حاکم نشان پیروز شد که مرتدان بحرین را پشتیبانی می کردند. برای جنگ با مرتدان آنان مسلمانانی را جمع کرد که به اسلام پایدار ماندند و به حضرت علا بن حضرمی ملحق شد و در کنار ساحل به سوی شمال پیشروی کرد و وقتی که حضرت ابوبکر درباره حضرت مثنی بن حارث پرسید، حضرت قیس بن عاصم پاسخ داد که وی آدمی ناشناس و با نسب مجهول نیست، بلکه وی مثنی بن حارث شیبانی است که بسیار انسانی شریف است. حضرت مثنی بن حارث شیبانی برای جلوگیری مرتدان در مسیرها کمین گذاشت. آنگاه بعضی از مرتدان توبه کردند و اسلام آوردند و بعضی از آنها از توبه سرباز زدند و به ارتداد اصرار ورزیدند، لذا به آنها اجازه ورود به منطقهشان داده نشد. پس آنان از جایی که آمده بودند به همانجا بازگشتند و از طریق کشتی ها به دارین رسیدند. این گونه خداوند متعال همه آنها را یک جا جمع نمود. حضرت علا هنوز در اردوی مشرکان بودند که پاسخ نامه های خود را که به بکر بن وائل نوشته بود دریافت کرد و متوجه شد که آن مردم به فرمان خدا عمل نموده و از لشکر اسلامی حمایت خواهند کرد. پس وقتی به حضرت علا خبر رسید که مردم به اسلام پایدارند و دست به شورش نمیزنند و به نزاع و جنگ روی نمی آورند و در غیابش در بحرین هیچ رخداد ناخوشایندی روی نخواهد داد، آنگاه تصمیم گرفت که تمام مسلمانان باید به دارین پیش دستی کنند. تفصیل این رخداد در آتی تعریف خواهم کرد، ولی روایتی که نقل می شود ظاهراً در آن اغراق شده است، چون به گونه‌ای که مسلمانان دریا را عبور کردن غیر ممکن به نظر می رسد، ولی به هر حال ممکن است که در این روایت صداقتی هم باشد و هم کمی اغراق. به هر حال اگر صداقتی هست آن را در آخر رخداد تعریف خواهم کرد. باری در روایت نقل شده است که مسلمانان کشتی ها را در اختیار نداشتند که دریا را عبور کرده و به جزیره برسند. با توجه به این وصف حضرت علا بن حضرمی بلند شدند و جلوی مردم خطابه ایراد کردند. در آن گفتند خداوند متعال برای شما گروه های شیطان را در یک جا جمع کرده است و جنگ را در دریا قرار داده است. او قبلا در خشکی معجزات خود را به شما نشان داده است و حال می‌خواهد در دریا هم معجزه ببینیم. دریا را بشکافید و به سوی دشمن حرکت کنید، زیرا خداوند متعال آنها را برای شما در یک جای جمع کرده است. لشکریان همگی پاسخ دادند که به خدا ما همین کار را خواهیم کرد. پس از مشاهده معجزه وادی دهنه مادامی که زنده ایم از این مردم نخواهیم ترسید. در تاریخ طبری درباره معجزه وادی دهنه روایت نقل شده است و آن این طور است که در جنگ شترهای فراری بازگشتند و برای مسلمانان چشمه‌ای هم جوشید. با اشاره به آن گفتند که ما
آن معجزه را دیده ایم. الان معجزه رفتن روی آب دریا را هم مشاهده خواهیم کرد. حضرت علی و تمام مسلمانان از آنجا حرکت کرده و به ساحل دریا رسیدند. حضرت علی و همراهانش این دعاها را می خواندند: یا ارحم الراحمین، یا حلیم، یا احد، یا صمد، یا حی، یا محیی الموت، و یا حی یا قیوم، لا اله الا انت. ای مهربان ترین مهربانان، ای کریم، ای بردبار، ای که واحدی و بی نیاز، و ای آن که زنده ای و دیگران را زندگی می بخشی، و ای که مردگان را زنده می کنید، و ای آن که قیوم هستی و به جز تو هیچ کسی سزاوار عبادت نیست، ای پروردگار ما. به هر حال گفته می شود که حضرت علی به تمام افراد لشکر دستور داد که در حال خواندن این دعا مرکب‌های خود را وارد دریا کنند. سپس تمام سربازان به دنبال فرمانده خود حضرت علی بن حضرمی بر اسب و الاغ و شتر و قاطر خود سوار شدند و آنها را وارد دریا کردند و سپس از روی قدرت عجیب خداوند متعال آن خلیج را بدون دیدن هیچ آسیبی عبور کردند و چنان احساس می شد که گویی روی شن نرم راه می روند که روی آن آب پاشیده شده است و آب حتی به اندازه پاهای شتر هم نبود و هیچ چیز مسلمانان در دریا غرق نشد. و میگویند که یک بغچه گم شد، ولی درباره آن هم نقل می شود که حضرت طلحه آن را آورده بود. باری میگویند که از طریق کشتی ها ساحل تا دارین این مسافت در یک شبانه روز طی میشد، اما این کاروان در بخشی از روز آن را عبور کردند. در طریق تبریر روایت این گونه آمده است. برخی از مؤلفان عصر حاضر این رخداد را این گونه تفسیر میکنند که احتمال دارد به هنگام عبورشان در خلیج فارس جزر شده باشد یا در روایت مبالغه کرده باشند و در حقیقت مسلمانان از مردم بومی کشتی ها را تهیه کرده باشند که روی آن این دریا را عبور کرده باشند. اما به هر حال این شرح و تفسیر در روایت نیامده است. افراد مختلفی این روایت را نقل کردند و همگی عبور از دریا را تعریف کردند. در این امر شکی وجود ندارد که مسلمانان به بحرین رسیده بودند، ولی چطور رسیدند درباره آن فقط خدا بهتر می‌داند. اصولی که حضرت مسلم موعود در ضمن تفسیر شکافته شدن دریا در هنگام هجرت حضرت موسی علیه السلام درباره معجزات تعریف کرده اند آن را تعریف می‌کنم. وی می‌فرمایند طبق بیانیه قرآن شریف این رخداد این گونه به نظر می رسد که بنی اسرائیل به نیت وارد شدن به سرزمین مقدس در حال حرکت بودند که لشکر فرعون به تعقیبشان آمد. با دیدن آن لشکر بنی اسرائیل ترسیدند و گمان بردند که به دست این لشکر دستگیر بشوند، اما خداوند متعال توسط حضرت موسی آنها را تسلی خاطر داد و به حضرت موسی فرمود عصای خود را به دریا بزن. در نتیجهش در دریا راهی پدیدار شد و آنها به واسطه آن راه دریا را عبور کردند. در هنگام راه رفتن در هر دو سمتشان آب بود که همچون تپه های شن بلند به نظر می رسید. لشکر فرعون به تعقیبشان به آن راه افتاد، اما پس از عبور بنی اسرائیل آن آب بازگشت و مصری ها غرقاب شدند. آن حضرت می افزاید برای درک این رخداد درک این نکته بسیار ضروری است که طبق تعالیم قرآن شریف معجزات از طرف خداوند متعال به ظهور می رسند و هیچ انسانی در آن دخل و تصرفی ندارد. لذا آنچه که حضرت موسی عصا برداشت و به دریا ساد فقط به عنوان یک علامت بود، نه اینکه عصای حضرت موسی در شکافتن دریا نقشی داشت.
همینطور این نکته نیز باید به خاطر سپرد که از کلمات قرآن شریف هرگز ثابت نمی شود که دریا دو تیکه شده بود و از وسط آن حضرت موسی رد شده بود، بلکه در قرآن شریف در ارتباط با این رخداد دو کلمه به کار برده شده‌اند، یک فرق و دوم این فلک که معنی جدا شدن را دارند. پس مطابق با کلمات قرآن شریف همین تفصیل به دست می آید که در هنگام عبور بنی اسرائیل دریا از ساحل جدا شده بود و خشکی که پدیدار شد از آنجا بنی اسرائیل رد شدند و در سواحل دریا اینچنین اتفاق ها هر از گاهی می افتد، چنان که در شرح احوال ناپلیون هم نوشته شده است که به هنگام حملش به مصر وی با بخشی از لشکر خود از ساحل دریای سرخ در زمانی عبور کرده بود که جزر شده بود و در اثنای عبورش زمان مد فرا رسید و بسیار سخت جان سالم به در برد. در این رخداد حضرت موسی معجزه این بود که خداوند متعال بنی اسرائیل را در زمانی به دریا رساند که هنگام جزر بود و هنگامی حضرت موسی دست خود را بلند کرده به فرمان خداوند متعال آب شروع به فروکش کرده، اما با ورود لشکر فرعون به دریا موانع‌های فوق‌العاده بر سر راه او ایجاد شد که لشکر او به آرامی بنی اسرائیل را تعقیب کرد و هنوز در دریا بود که مد بالا آمد و دشمن غرق شد. جزر و مد در دریا به شکل گیری ادامه می دهد و یک زمان آب از ساحل دور می شود و در زمان دیگر در خشکی فرا پیش می آید. شکافته شدن دریا مربوط به وضعیت جزر و مد است. حضرت موسی علیه السلام در زمانی از دریا عبور کردند که در دریا جزر بود و دریا فرو رفته بود و سپس فرعون آنجا رسید، زیرا حداقل یک روز پس از حضرت موسی تعقیب را شروع کرده بود. وقتی در تعجیل به دریا رسید، حضرت موسی قسمت بزرگ خشک دریا را عبور کرده بود. وقتی فرعون آنها دید که عبور می‌کردند، عرابه خود را با عجله در دریا کشید، اما شن دریا که خیس بود برای عرابه هایش کشنده شد. عرابه هاش در دریا گیر کرد و اینقدر دیر شد که وقتی مد آمد و آب شروع به بالا آمدن کرد، حالا هر دو چیز برای سخت شده بود، نه می توانست جلو برود نه عقب. نتیجه این شد که دریا بر او غلبه کرد و او با بسیاری از یارانش در دریا غرق شد و چون وقت مد بود، آب دریا به ساحل شروع به بلند شدن کرد و لاش‌هایشان را به خشکی انداخت. به هر حال مسلمانان همینطور که عرض کردم به دارین رسیدند و ممکن است چنین اتفاقی مانند مد و جزر افتاده باشد. با رسیدن دارین بین مسلمانان یا یاغیان مرتد درگیر شد و جنگ بسیار خونینی رخ داد. همه شورشیان کشته شدند، حتی هیچ خبرچین باقی نماند. مسلمانان خانواده های آنها را اسیر کردند و اموال آنها را تصرف کردند. هر سوار 6000 درهم و هر پیاده 2000 درهم غنیمت گرفت. در رسیدن از ساحل تا دارین و جنگ یک روز صرف شد. وقتی مهم تمام شد برگشتند. ماجرای شهادت حضرت ثمامه بن اسال نقل شده که حضرت علا بن حضرمی همه مردم را به جز کسانی که ترجیح دادند در آنجا بمانند بازگرداندند. حضرت ثمامه بن اسال نیز در میان بازگشتگان بودند. عبدالله بن حذف میگویند که در چشمه که از بنی قیس بن ثعلبه اقامت داشتیم، چشم مردم به حضرت ثمامه افتاد و ردای حطم بر تن او دیدند. همان ردای حطم بود که پس از قتلش به عنوان غنیمت در اختیار حضرت ثمامه قرار گرفته بود. مردی را برای تحقیق فرستادند، یعنی اهل این قبیله به او گفتند برو و از حضرت ثمامه بپرس، سوال کن که این ردا از کجا آورده اید و بدان که
او را کشته ای یا کسی دیگر کشته بود؟ حتم رئیس آنان بود. وی از حضرت سمامه درباره رسید پرسید ردا پرسید. او گفت که غنیمت گرفتم. مرد گفت حتم را کشته ای؟ حضرت سمامه گفت نه، ولی آرزوی قتلش می داشتم. مرد گفت ردا از کجا گرفته اید؟ حضرت سمامه جواب داد که قبلا تو را گفتم که از مال غنیمت پیدا شده است و دست آورده‌ام. پس او به قبیله برگشت و تمام گفتگو به دوستانش گزارش داد. همه با هم نزد حضرت سمامه جمع شدند و او را محاصره کردند. همه گفتند که تو قاتل حتم هستی. حضرت سمامه گفت دروغ میگویید، من قاتل او نیستم، ولی این ردا را در غنایم سهم گرفتم. گفتند سهم فقط برای قاتل می شود. حضرت سمامه گفت ردا بر جسمش نبود، بلکه از مرکبش یا وسایلش پیدا شده است. مردم گفتند که دروغ میگویی. بعد او را شهید کردند. درباره لشکرکشی دهم نوشته شده است که این لشکرکشی حضرت سوید بن مکرن علیه شورشیان مرتد بود. حضرت ابوبکر رضی الله عنه پرچمی به حضرت سوید بن مکرن دادن و دستور دادند که در یمن به منطقه تهامه برود. تهامه در لغت به معنای گرمای شدید و رکورد باد است. همینطور در لغت به معنای نشیب نیز آمده است. در غروب و جنوب یمن در سواحل دریای سرخ منطقه نشیبی به نام تهامه وجود دارد. در این سرزمین تپه های بسیار کم ارتفاع اما ته در ته وجود دارد. مرز شمالی تهامه به مکه نزدیک بود و در جنوب به مسیر 350 مایلی به صنعا پایتخت یمن به تمام می شد. تهامه ناحیه‌ای در یمن با روستاها و شهرک‌های فراوان بود. این معرفی تهامه یمن بود. معرفی حضرت سوید بن مکرن این است که نام پدرش مکرن بن آیس بود و از قبیله بوزینه بود. کنیه او ابو عدی یا ابو عمرو بود. وی در سال 5 هجری اسلام قبول کرد و در غزوه خندق با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شرکت کرد. سپس در تمام غزوات نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شرکت کرد. او برادر حضرت نعمان بن مکرن بود که در فتوحات ایرانیان نقش بی‌ستیزایی داشت. اگرچه در کتب تاریخ جزئیات در مورد سفر حضرت سوید به تهامه و اقداماتش علیه یاغیان مرتدین وجود ندارد، اما در کتب تاریخ اقدامات ارتدادی و بغاوت اهل تهامه چنین آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در سال 10 هجری پس از حجت الوداع در یمن عاملین زکات گماشتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یمن را به 7 قسمت تقسیم کرده بودند. عامل تهامه طاهر بن ابو هاله بود. در تهامه به غیر از اعراب سفلی 2 قبیله بزرگ و مهم زندگی می‌کردند، یک اک و دیگری اشعر. در تاریخ طبری آمده است که ابتدا حضرت عطا بن اسید و حضرت عثمان بن ابوالعاص به حضرت ابوبکر نوشتند که در منطقه ما مرتدان به مسلمانان حمله کرده اند. مرتدین نه تنها ارتداد کردند بلکه همانطور که قبلا گفتم که به مسلمانان هم حمله می کردند. اینجا هم وصف به همین وضعیت بود. پس حضرت عطا برادر خود حضرت خالد بن اسید را برای سرکوبی اهل تهامه فرستاد. آنجا گروه بزرگی از بنو مدلج و گروه های مختلف از خزاعه و کنانه در رهبری جندب بن سلمه و از خاندان بنی مدلج برای
جنگ جمع شده بودند، هر دو با هم درگیر شدند و حضرت خالد بن اسید آنها را شکست داد و پراکنده کرد و عده زیادی را کشت. اکثر مردم از بنو شنوب در آن کشته شدند و پس از این اتفاق تعداد آنها بسیار کم شد. این اتفاق ناحیه حضرت عتب را از فتنه و ارتداد پاک کرد و جندوب فرار کرد و سپس بعد از مدتی دوباره اسلام آورد. در روایتی آمده است که پس از رحلت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در تهامه، پرشمارترین مردم قبیله عک و اشعر قیام کردند و جزئیات آنچنین اند که چون از رحلت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اطلاع رسیدند مطلع شدند. پس افراد مختلف در با هم جمع شدند و سپس مردم قبیله خزم نیز به آنها پیوستند. به طرف ساحل دریا به مقام اعلاب اقامت کردند. سربازان که هیچ سالار نداشتند هم به آنان پیوستند. اعلاب ها در وسط ساحل مکه ناحیه قبیله عک است. حضرت طاهر بن ابو حاله این امر را به حضرت ابوبکر اطلاع دادند و عازم سرکوبی آنان شد و در مورد پیشقدمیش هم اطلاع رساند. مردم از قبیله مسروق عک و از قبیله عک ارتداد نکردند، همراه حضرت طاهر بودند. آنان به مقام اعلاب درگیر جنگ شدند و پس از جنگ سخت با لطف خداوند متعال دشمنان هزیمت خوردند و مسلمانان آنها را بیرحمانه کشتند و بوی تعفن مقتولشان به هر سو پراکنده شد و مسلمانان پیروزی بزرگ به دست آوردند. نویسنده با اشاره به وقایع ارتداد در تهامه می نویسد که در گوشمالی ارتداد تهامه سر آمد. طاهر بن ابی حاله بود که از طرف پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله والی تهامه بود. سپس حضرت ابوبکر رضی الله عنه به عکاشه بن سور دستور دادند که در تهامه اقامت کند و قوم خود را گرد خود جمع کند و منتظر دستور ابوبکر شود. هنگام رحلت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت عکاشه به عنوان عامل دو ناحیه حضرت موت به نام سکاسک و سکون منصوب بود و حضرت ابوبکر جلیل بن عبدالله بجلی را نزد قبیله بجیله فرستاد و دستور داد که با مسلم های کامل علیه مرتدین قبیله خود به جنگند و سپس عازم قبیله خصم شود و با مرتدان آنان مبارزه کنند. جزیر بر لشکرکشی خود روانه شد و دستور صدیق رضی الله عنه اکبر را اجرا کرد و به جز چند نفر هیچ کس با او مبارزه نکرد. وی آنان را کشت و متفرق کرد. انشاءالله آینده راجع به 11مین لشکرکشی ذکر خواهم کرد. اکنون میخوام درباره چند مرحومین ذکر کنم. 2 نفر از آنها جوانان ما از اهل بورکینافاسو هستند. عصر روز 11 ژوئن در روستایی در منطقه دور بودند که تروریست‌ها به آنجا حمله کردند و افراد زیادی کشته شدند. آنها جوانان احمدی ماو در این حمله هم کشته شدند. آنها در مغازه خود کار می‌کردند، گلوله باری کردند، شلیک کردند و در دم به شهادت رسیدند. انا لله و انا الیه راجعون. یکی از آنها دیکو روزک
دیکو سکریه بود و 32 سال داشت و به عنوان قائد خدام الاحمدی منطقه توفیق خدمت یافت و همچنین برای حفظ قرآن کریم به مدرسه حفظ در غنا ثبت نام کرد. مدت حفظ کرد ولی سپس برگشت. همیشه برای کارهای جماعتی راضی می بود. همیشه راضی بر رضا بودن. برای هر کاری جماعت لبیک گفته خود را تقدیم می کردند. هر روز نماز پنجگانه می خواند. روزانه تهجد و نوافل نیز می خواند. چند اعانه خود را به طور منظم پرداخت می کرد. اگر به جز شهری درآمدی می گرفت از آن نیز اعانه می پرداخت. با خلافت و جماعت عشق می ورزید از که شبکه MTA پیوسته خطبه های من و برنامه های دیگر با علاقه تماشا می کرد. مبلغ محله آنان می گوید که در آخرین ملاقاتش با او گفت آرزوی بزرگ او این بود که با خلیفه زمان ملاقات کند. معلم آن نوشته است که خدمتگار الگو بود در بازماندگان به جز همسرش 2 دختر و 1 پسر به یادگار گذاشته است. شهید دیگر آقای دیکو موسا 34 ساله بود و در این وقت قائد سیایی تنگناو مجلس ناحیه خود بودند. در تمام برنامه های مجلس خود شرکت میکرد. دیگران را درگیر میکرد. دیگران را هم شامل میکرد. در نماز و پرداخت اعانه منظم بود. در ناحیه او مسجد نبود. سعی میکرد که یک سقیفه بسازند و در آنجا نماز بخوانند. او پیوسته به من نامه مینوشت. اگر کسی از پایتخت برای دیدار به او میرفت به طور احسن مهمانی میکرد و نزد او میماند و در کارش کمک میکرد. در بازماندگانش 2 همسر و 3 دختر است به یادگار گذاشتن. خداوند متعال آنها را مغفرت و رحمت کند و درجاتشان را بالا ببرد. درباره آنان رئیس جماعت می نویسد که هر 2 خادم برادر مبلغ محلی ما آقای جیکو احمد بوریما مسئول رادی احمدیه بوری بودن. احمدی در خانوادهشان از طریق پدرش آقای ابراهیم بونتی معرفی شد. مبلغ بسیار صمیمانه و مشتاق بودند و همچنین به عنوان زعیم انصارالله منطقه دوری هم منصوب بود که در سال 2011 درگذشتند. سپس رئیس برای دعا می نویسند که از سال 2015 حملات تروریستی در بورکینافاسو در حال وقوع است و در شمال کشور ویرانی های زیادی وجود دارد. بیش از 2 میلیون نفر در به در شده اند. خداوند متعال برای آنها نیز شرایط صلح ایجاد کند و شرایط اقتصادی و سیاسی جهان که اکنون در حال وقوع است احتمال تروریسم را افزایش می دهد. خداوند متعال به بشریت رحم کند و آنان را فهم و عقل عطا کند. ذکر دیگر درباره آقای محمد یوسف بلوچ بن نورمکان اهل صادق پور ناحیه عمرپور سند است که اخیراً درگذشته‌اند. انا لله و انا الیه راجعون. او اصالتاً بلوچ است و از دیر غازی خان بود و در آنجا به دنیا آمده بود. در سال 1934 از طریق حضرت مولانا غلام رسول راجکی احمدیت در خانواده‌اش معرفی شد. پس از تأسیس پاکستان به املاک تحریک جدید در صادق پور عمرکوت مهاجرت کرد. مدتی نیز حدود 6 سال در روه اقامت گزید و خادم مسجد محله و ناحیه بود. به فصل خدا موسی بود. در بازماندگان یک همسر و 7 پسر و 4 دختر به یادگار گذاشته. یکی از پسرانش به نام شبیر احمد در ساحل عاج به عنوان مربی توفیق خدمت یابد و به دلیل مسئولیت نتوانست در جنازه پدرش شرکت کند و 2 نوه او نیز مربی هستند. فرزندش آقای
شبیر مربی جماعت می نویسد که او دارای فضایل بسیار بود. او را از کودکی دیدم که پیوسته تهجد می خواند. هر روز بعد از فجر به صدای بلند تلاوت می کرد. با خلافت عشق می ورزید. هر زمانی که به خانه برگشتم به من توصیه می کرد که همیشه دو سخن را به خاطر بسپار، همیشه به خلافت وفادار باش و حق فداکاری را ادا کن. خیلی مهمان نواز بود. مسافران را برای مهمانی به خانه می آورد. بسیاری از افراد غیر جماعت و هندوها نیز به تسلیت او آمدند و با کلمات بسیار نیکی از او یاد کردند و این گفتند که گویا انگار ما یتیم شده ایم، چون او خیلی به فقرا کمک میکرده. سومین، ذکر خیر مبارزه فاروق واقفین است که از روه بود و دختر آقای فاروق احمد بود. در روزهای گذشته انا لله و انا الیه راجعون، این دختر وقتی 11 ساله بود با لمس کردن سیم برگ فشار قوی هر دو بازوهایش فلج شد و نوبت به این رسید که مجبور شدند که هر دو بازوهایش را قطع کنند، ولی او همت خود را از دست نداد و درس خواندنش را ادامه داد. اول با گرفتن قلم با دهانش نوشتن را شروع کرد و سپس با آرنج‌هایش نوشتن را شروع کرد و در مدت کوتاه خیلی خوشخط شد و سلسله تدریس خودش را ادامه داد و بعد از چند با این خانواده به ربوه مهاجرت کردند. اینجا هم درس خواندنش را ادامه داد و در سال 2013 مدرک لیسانس را با نمره عالی گرفت و سپس از دانشکده تعلیم الاسلام مدرک فوق لیسانس در عربی گرفت. در مؤسسه قلب طاهر هم خدمت کرد. قرآن کریم را خوب با تلفظ خوب و ترجمه لفظی آموخت و میشه در این نمره کامل گرفت. در ناحیه خود دیگران را هم ترجمه قرآن می آموخت. بازماندگان شامل والدینش و 2 برادر و 2 خواهران. خداوند متعال از مغفرت کند و رحمت نازل کند و والدینش را هم صبر بدهد. ذکر خیر دیگری از آقای این زمانه بطورا که معلم سلسله در ساحل آج بود در ناحیه ماساداگو، او هم در روزهای گذشته فوت کرد. انا لله و انا الیه راجعون. رئیس مبلغین آنجا می نویسد که او انسان ساده و پایبند نماز و روزه و نرمخو و نیک و پارسا بود. نوافل را به کثرت ادا می کرد و به هر پنجشنبه و دوشنبه دائما روزه می گرفت. مستجاب و دعوات بود. با خلافت عشق والهانه داشت. یک مبلغ خوبی بود و عالی بود. در سال 1998 خوابی دید و از همین خواب احمدیت را قبول کرد. خوابش دید که در یک بیابان است و به یک ناحیه ناسیان می رود و با یک شمشیر راه می سازد و با آواز بلند کلمه می خواند. گفت که بعد از دیدن این خواب روزی معلوم شد که مبلغ احمدی آقای عمر معاذ به دهکده ناسیان آمده است و هم آنجا رفت و با شنیدن پیام جماعت بیعت کرد و گفت که این همان پیام است که خداوند متعال دربارش مرا در خوابم آگاه ساخته بود که با تلاش باید به این دهکده بروم تا دین بیابم. به هر حال بعد از بیعت کردنش خود را به طور معلم سلسله وقف کرد و خدمت جماعت را شروع کرد. وقتی در سال 2002 جنگ داخلی در کشور رخ داد و از مرکز تبلیغی جماعت رابطش اشتبار نماند، ولی او در دهکده و به جماعت‌های محلی خودش رابطه خود را برقرار نگه داشت و کار تعلیم و تربیت افراد جماعت را ادامه داشت و همینطور در دهکدهش یک مسجد بنا کرد و
کار تعلیم و تربیت جماعت را از همونجا ادامه داد و در برنامه ملی آنجا با سفر طویل شمولیت بکرد. در سال 1998 در جلسه سالانه بریتانیا شرکت کرد و با حضرت خلیفه چهارم مسیح رحمه الله ملاقات کرد و با حضرت خلیفه چهارم مسیح رحمه الله در برنامه ملاقات با فرانسوی ها شرکت کردند و از این ملاقات خیلی خوشحال شده بودند و به مردم بارها ذکر این ملاقات میکرد که این ملاقات یکی از بهترین اتفاقات زندگی من است و نمیتوانم احساسات خود را ابراز بکنم. وقتی من به بورکینافاسو رفتم آنجا با من ملاقات کرد و گفت که مرا این ملاقات که الان من با شما دارم زندگی نو به من داده شده است که با شما دارم ملاقات میکنم و از بازدید و خداوند متعال به من فضل نازل کرده است و این برکت به من داده شده است. گفت که 2 ماه پیش خیلی مریض شدم و خانوادم گمان کردن که شاید وقتم فرا رسیده است و من آن وقت خوابی دیدم که او خواب دید که من به سرش دست خود نهادم و میگوید که در خواب است کردم که دردم از بین رفت و گفت وقتی بیدار شدم و همین طور اتفاق افتاده بود. من کاملا خوب شده بودم و وقتی من آنجا بازدید کردم و خیلی خوشحال بود، با خلافت یک تعلقی رابطه اخلاص و وفا داشت و به مردم می گفت که این زندگی نو که به من دادند این به خاطر این داده شده از من برای همین زندگی خود را می گذرانم و این عهد خودش را ایفا کرد. در 94 سال عمر یافت، تا آخر عمر خود فعال و خوب بود. با وجود پیران سالی به جماعت های نزدیک خود می رفت. دومین ملاقاتش با من در 2008 اتفاق افتاد و وقتی من به غنا رفتم و هم آنجا آمد و در جلسه سالانه غنا شریک شد، شرکت کرد و خیلی خوشحال بود. آقای مبلغ بندوقو شاید بیان میکند که او با مبلغین پاکستان رابطه خوبی داشت و به آنها با عجز و انکسار ملاقات میکرد. همیشه احترام زیادی میگذاشت و در فداکاری مالی هم در فرشت اول بود و در ادای اعانه همیشه پیشی می جوست. بیان میکند که امسال در آخر ماه ژانویه به دهکدش رفتم و به من گفت که این سال خواهم رفت. من پرسیدم آیا شما به سفر خواهید رفت؟ او گفت نه، این دنیا خواهم رفت چون امسال خیلی خوشحالم. سپس بیان میکند که او گفت که من تمام عمرم برای خدا کار کردم و حالا یقین دارم که از خدا حقوق خود را خواهم گرفت. و 1 هفته پیش از وفات خود به خانواده خودش گفت که فقط مدت 1 هفته باقی مانده است و در جمعه آینده بعد از 1 هفته طبق معمولش برای تهجد بیدار شد و وضو می گرفت و حالا وضویش را گرفته بود که همانجا چشمان خود را از اینجا فرو بست. مردم همینطوری پر از اخلاص و وفا هستند که خداوند متعال در مناطق دور افتاده حضرت مسیح موعود علیه السلام عطا فرموده است که دنیا را از پیام اسلام به دنیا گسترش میدن، پیام اسلام را به دنیا گسترش میدن. خداوند متعال اینجوری مردم همیشه به جماعت عطا کند و که خدمت کنند و جماعت هم باشند. بازماندگانش 5 پسر و 6 دخترند و همه آنها آمدین. خداوند متعال آنها را استقامت داد و به راه پدر خود دنبال کنند. بعد از نماز جمعه من نماز میتشان را اقامه خواهم کرد.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.